من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی رسول الله محمد و علی آله و صحبه اجمعین. در قسمت‌های گذشته پیرامون دعا سخن گفتیم. دعا جایگاه خاصی در زندگی ما انسان‌ها داره. از جمله همین سلام علیکی که با یکدیگر داریم دعاست. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. این عبارت دعا در حق شماست که لطف کردید پای گیرنده ها نشستید این برنامه رو میبینید. وقتی که میگم السلام علیکم و رحمت الله، در واقع سلامتی رو برای شما از الله میخوام، رحمت الهی رو میخوام، برکات الهی رو میخوام. بنابراین دعا جایگاه خاصی در زندگی داره و تأثیرات دعا، نمیشه من به شما بگم السلام علیکم و رحمت الله اما اون پیامی رو که در این دعا هست نادیده بگیرم. وقتی که میگم السلام علیکم و رحمت الله، در حقیقت لطف و رحمت و برکات و سلامتی رو برای شما از الله سبحانه و تعالی مسلط میکنم. یک، دو، پیام میدم که رفتار من با شما، تعامل من با شما مبتنی بر همین ارزش ها خواهد بود، درش سلامتی خواهد بود، از طرف من به شما آسیبی نخواهد رسید و این بیانگر اهمیت و تأثیرات دعا در زندگی ماست. در این باره ذکر همین نکته بس که دعا عبادت هست، فرمان الله سبحانه و تعالی است. الله سبحانه و تعالی در آیاتی از قرآن کریم دستور داده که الله رو به یگانگی صدا بزنیم، نه هر دعایی. همین دعا که عبادت هست برای الله باشه میشه توحید، برای غیر الله باشه در برابر توحید میشه شرک. الله سبحانه و تعالی میفرماد ادعوا ربکم تضرعا و خفیه. ادعوا ربکم تضرعا و خفیه. پروردگارتون رو با لابه و زاری، با گریه و زاری، با تضرع، با تواضع، با اظهار بندگی، با اظهار نیازمندی بخونید. و خفیه، آراسته به اخلاص، آراسته به آداب دعا. خفیه با یک ارتباط عمیق با الله سبحانه و تعالی، اما الله رو بخونید با اظهار تواضع و خاکساری و انکسار و ارتباط عمیق، چه به صورت قلبی و روحی و چه در ظاهر رفتار خودتون در آداب مربوط به آداب دعا. بدونید که الله سبحانه و تعالی تجاوزکاران رو دوست نداره. کسانی که این فرمان الهی رو نادیده میگیرند، گویی به دعا کردن نیاز نداره. اعوذ بالله، پناه بر الله. انگار که از الله بی نیاز هست، نیاز نداره که خواسته های خودش رو به الله عرضه بکنه. یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله والله هو الغنی الحمید. ای مردم، شما به پروردگارتون نیاز دارید، الله نیاز نداره. الله بی نیاز هست، الله ستوده هست. این که الله به من و شما دستور داده ادعوا ربکم تضرعا و خفیه، پروردگارتون رو با لابه و زاری و ارتباط عمیق بخونید، به خاطر نیاز الله به این دعا و عبادت من و شما نیست. من و شما نیازمندیم. ادعوا ربکم تضرعا و خفیه. غیر از اینه که زندگی ما با فراز و نشیب فراوانی همراه هست، در سختی قرار میگیریم. حتی مشرکین قریش در سختی ها الله رو خالصانه صدا میزنن. و اذا رکبوا فی الفلک دعوا الله مخلصین له الدین فلما نجاهم من البر اذا هم یشرکون. در سختی افتادیم، عوارضی همچون سختی های زندگی طوری شده که انگار میخواد ما رو از پا در بیاره. کم آوردیم تو زندگی، به سوی الله برگردیم.
به سوی الله برگردیم که الله سبحانه و تعالی دستان برافراشته بنده نیازمند خودش رو که دستاش رو بالا برده و از الله میخواد اونها رو خالی و تهی بر نمیگردونه. الله شرم میکنه از این که خواسته بندش رو اجابت نکنه. اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء و یجعلکم خلفاء الارض. اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. سؤالیه که پاسخش روشنه، اما تلنگری به ذهن و به قلب همه کسانی است که از الله غافل شدند. اگر دعا میکنند غیر الله رو صدا میزنند و یا اینکه الله رو صدا نمیزنند. چه کسی دعای درمانده رو اجابت میکنه اون وقتی که الله رو میخونه و یکشف السوء و آسیب‌ها و بدی‌ها و مشکلات رو برطرف میکنه؟ قطعا الله و نه غیر او. و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعان. بندگانم از تو درباره من میپرسند، بگو که من نزدیکم. دعای دعا کننده رو اجابت میکنم اذا دعان، وقتی که من رو بخونه. پس دعا بکنیم، از الله بخوایم. واسأل الله من فضله، از فضل الله بخواید. خزانه های الهی هیچی درش کم نیست. واسأل الله من فضله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اما جالب اینه که در حدود 300 آیه قرآن به اشکال گوناگون ما میبینیم که دستور با صیغه امر دستور داده شده که الله رو به یگانگی صدا بزنیم. ادعونی استجب لکم، مرا بخوانید. ادعونی الله رو بخوانید. ودعوه، الله رو بخوانید، کسی دیگه ای رو نگفته. تازه تأکید کرده بر اینکه ودعوه مخلصین له الدین، الله رو بخونید. چطور؟ مخلصین له الدین، در حالی که دین و عبادت رو، دعا رو خالصانه برای او قرار میدید. و اینجا به صیغه امر هست و توحید و افراد و یگانه و بی‌بدیل دانستن الله سبحانه و تعالی در قول و اعتقاد و عمل در موضوع دعا در آیات فراوانی از قرآن کریم با صیغه امر که این که تنها الله رو خالصانه بخوانید میاد، و یا با صیغه نهی و این که غیر الله رو نخونید. فلا تدعوا مع الله احد، آیه 18 سوره مبارکه جن. و ان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا. الله رو به یگانگی بخوانید. این دستور الله سبحانه و تعالی است. در اینجا فلا تدعوا مع الله احدا، هیچ کس و هیچ چیز رو با الله نخونید. به توحید در دعا و عبادت خالصانه برای الله دستور میده و از شرک در دعا و ندا زدن غیر الله منع میکنه. گاه بیان این که نباید غیر الله رو صدا زد، به عبارت دیگر فقط باید الله رو صدا زد، هشدار داده میشه که اگر غیر الله رو صدا بزنی نتیجهش این خواهد شد. به عنوان مثال فلا تدع مع الله الها آخر فتكون من المعذبین. با الله هیچ معبود، هیچ واسطه، هیچ شریک و هیچ شخص و هیچ چیزی رو با الله صدا نزن. فقط و فقط الله. که اگر غیر از این باشه و کسی یا چیزی رو در دعا با الله شریک قرار بدی، با توجیهات مختلف که این واسطه من برای نزدیکی به الله سبحانه و تعالی است، مرتکب عبادت برای غیر الله شدی که این شرک هست. فتکون من المعذبین، که در این صورت از جمله عذاب شوندگان خواهی بود. و گاه الله سبحانه و تعالی به دعا دستور میده، در ضمنش بیان میکنه که
تنها او مستحق عبادت و الوهیت هست. چون دعا اظهار الوهیت الله سبحانه و تعالی از سوی بنده هست که یا الله تو اله و معلوه و رب و پروردگار من هستی و تنها تو سزاوار عبادت و پرستش هستی، پس دعای من خالصانه برای توست. آیه اینه ولا تدع مع الله الها آخر. نهی از دعا و ندای غیر الله، هیچ چیز و هیچ کس رو با هیچ نامی اله، واسطه، شریک، این که این واسطه هست من رو به خدا نزدیک میکنه، نه، هیچ چیز و هیچ کس رو با الله صدا نزن. بعد میفرماد لا اله الا هو، هیچ معبود بر حقی جز الله وجود نداره. لذا عبادت میکنی، دعا میکنی، باید فقط و فقط برای الله باشه. اینجا این نکته رو بگم، بزرگترین تأثیر دعا در زندگی، مهمترین تأثیر دعای خالصانه در زندگی یک انسان اینه که اون انسان رو در مسیر درست، در مسیر توحید قرار میده، در مسیر درست زندگی قرار میده. چطور؟ اساساً ما انسان ها چرا آفریده شدیم؟ سوره مبارکه ذاریات الله سبحانه و تعالی میفرماید و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. انسانها و جنها رو خلق نکردم مگر تنها، صیغه حصره، برای این که مرا عبادت بکنن، یعنی الله رو به یگانگی اقرار بکنن که معبود بر حق صمد بی‌نیاز بی‌بدیل هست که هیچ چیز و هیچ کس جز او سزاوار عبادت و پرستش نیست. وقتی که الله رو خالصانه صدا میزنیم یعنی در مسیر درست زندگی هستیم. لا اله الا هو. بنابراین نباید غیر الله رو صدا بزنیم که عبادت تنها و تنها سزاوار الله هست. ولا تدع مع الله الها آخر لا اله الا هو. در آیاتی که پیرامون دعا و تأثیرات اون و چگونگی خواستن از الله که عین عبادت هست میاد، گاه دعا کننده ای رو که غیر الله رو صدا میزنه توبیخش میکنه، بدی کارش رو براش الله سبحانه و تعالی از جمله در این آیه بیان میکنه که ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. غیر از الله رو نخون. ولا تدع من دون الله، من دون الله، هر کس و هر چیزی که غیر از الله باشه، نبی، ولی، عالم، بزرگوار، هر کس که باشه او غیر الله هست. ما لا ينفعك ولا يضرك، آنچه که نفع و ضرری درباره تو به دستش نیست. حتی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم رو الله میفرماید قل انی لا املک لنفسی، بگو من برای خودم مالک هیچ نفع و ضرری نیستم الا ماشاء الله. اگر در نتیجه رفتارم نفع و ضرری به من میرسه این تحت مشیت الله سبحانه و تعالی است، نه اینکه من مالک نفع و ضرر باشم. و بنابراین کسی که میگه یا محمد در حقیقت غیر الله رو داره صدا میزنه و این اون چیزی هست که اگر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هم زنده بودن میگفتن نه این کار رو نکن که درست نیست. بله، و گاه با صیغه خبر دادن درباره موضوع دعا و به چالش کشیدن دعا و ندای غیر الله از دعا و ندای غیر الله منع میکنه تا دعای ما خالصانه برای الله باشه که نتیجه اون رو در زندگی خودمون ببینیم. قل ارأیتم ما تدعون من دون الله، بگو به من خبر بدید، ما تدعون من دون الله، آنچه که غیر از الله صداشون میزنید، میگید اینها واسطه های ما برای تقرب به الله هستن، ارونی، به من نشون بدید، ماذا خلقوا من الارض، چه چیزی از زمین رو آفریدند، ام لهم شرک فی السماوات،
و آیا در آفرینش آسمان ها مشارکتی داشتند؟ کسانی که غیر الله رو با الله میخونند مدعی این نیستند که مثلا اونی که میگه یا محمد نمیتونه بگه که محمد صلی الله علیه و آله و سلم خالق آسمان ها و زمین هست. خب نیست. الله این جایگاه رو به ایشون نداده و اجازه هم نداده که ما این بزرگوار رو که بهترین بنده الله هست با الله صدا بزنیم. هرگز. یک طرف دیوار بنویسیم یا الله، طرف دیگر بنویسیم یا محمد. این برخلاف دینی هست که محمد صلی الله علیه و آله و سلم از طرف الله سبحانه و تعالی آورد. بگو به من خبر دهید و بگویید که آنچه که غیر از الله میخوانید ارونی ماذا خلقوا من الارض، چه چیزی از زمین رو خلق کردن، ام لهم شرک فی السماوات، یا اینکه در آفرینش آسمان ها مشارکتی داشتن. نه، پس اینها سزاوار عبادت شدن نیستن، سزاوار این نیستن که اونها رو به غیر از الله صدا بزنی. نهی هم کرده با انکار و رد شدید نسبت به ندای غیر الله. قل ادعوا الذین زعمتم من دون الله لا یملکون مثقال ذره فی السماوات ولا فی الارض. بگو قل ادعوا الذین، کسانی که جز الله میخوانید، کسانی که جز الله میخوانید، لا یملکون، مالک هیچ نفع و ضرری برای شما و هیچ ذره‌ای در آسمان ها و همچنین نه در زمین، در هیچ جا هیچ نفع و ضرری برای شما ندارند، مالک ذره‌ای نیستند. بلکه عباد امثالکم، بندگانی مثل خود شما هستند. چرا اینها رو به غیر از الله صدا میزنید؟ اجازه میخوام اینجا به حدیثی از رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین اشاره داشته باشم. اهمیت دعا رو فهمیدیم، برخی از آداب دعا رو مرور کردیم و اما این حدیث نبوی که میتونه سرلوحه زندگی ما و البته پایان بخش این برنامه باشه که رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن اذا سألت فاسأل الله، وقتی میخوای مسئلت میکنی از الله بخواه، و اذا استعنت فاستعن بالله، و وقتی که کمک میخوای و استعانت میجویی از الله کمک بخواه و استعانت تو تنها از الله باشه. ایاک نعبد و ایاک نستعین، همان چیزی که در نماز با خوندن سوره فاتحه اذعان میکنیم که یا الله تنها تو را میپرستیم، تنها تو را صدا میزنیم، و ایاک نستعین، و تنها از تو یاری میجوییم و استعانت میخوایم. زنده و سربلند باشید. الله یگانه معبود بر حق نگهدارتون.